ایرج نوذری. خب، یه بازیگر که همه با اون چهره سرسخت و بی‌تعارفش میشناسنش. ولی واقعاً پشت این تصویر عمومی چه فلسفه‌ای خوابیده؟ امروز می‌خوایم با کمک یه مصاحبه خیلی عمیق یه سفری بکنیم به درون ذهن اون تا بفهمیم چی باعث شده ایرج نوذری این شخصیتی بشه که امروز ازش میشناسیم. ترس برادر مرگه. ببینین، این فقط یه جمله قشنگ نیست. این به نوعی مانیفست زندگی ایرج نوذریه. اون معتقده ترس یه احساس نیست که به آدم دست بده، بلکه یه انتخابه. انتخابی که خودش آگاهانه تصمیم گرفته ردش کنه. همین نگاه کلید فهمیدن خیلی از کارها و رفتارهای اونه. خب حالا سوال اینه که چطور میشه ترس رو انتخاب نکرد؟ اصلا یعنی چی؟ تو بخش اول میریم دقیقاً سراغ همین باور بنیادین نوذری. اینکه ترس یه حس تحمیلی نیست، یه تصمیم کاملاً آگاهانه است. نوذری میاد یه خط خیلی واضح و مشخص بین ترس و نگرانی میکشه. میگه ببینین، این که شما نگران سلامتی بچه‌تون باشین یا نگران نتیجه یه کار مهم، اینا کاملاً طبیعیه. اینا دغدغه‌های زندگی‌ان. اما ترس واقعی از نظر اون یه انتخاب فلج کننده و ویرانگره. یه چیزی شبیه این که مرگ رو قبل از اینکه اتفاق بیفته بپذیری. و این دقیقاً همون انتخابی هست که اون هیچ وقت انجامش نمیده. اما خب، این فلسفه نترس بودن ریشش از کجا میاد؟ برای اینکه به این سوال جواب بدیم، باید بریم سراغ سایه یه سلطان، پدرش، منوچهر نوذری. اگه بخوایم شخصیت ایرج رو بفهمیم، باید رابطه این پدر و پسر رو درک کنیم. شاید یکم عجیب به نظر بیاد، ولی منوچهر نوذری که خودش سلطان صحنه بود، به شدت مخالف بود که پسرش بازیگر بشه. چون از روحیه حساس ایرج خبر داشت، میخواست یه جوری ازش در برابر دنیای گاهی بیرحم سینما محافظت کنه و عملاً جلوش یه سد کشیده بود. ولی اون دیوار مخالفت پدر بالاخره یه روزی فرو ریخت. نقطه عطف ماجرا یه تماس تلفنی از زندان بود. منوچهر نوذری بعد از اینکه بازی پسرش رو تو سریال پدر خاک میبینه، بهش زنگ میزنه و با یه صدای لرزون و بغض کرده مهر تایید نهایی رو میزنه و میگه به تو افتخار میکنم. برای ایرج این لحظه هم شیرین ترین تایید ممکن بود و هم سنگین ترین مسئولیتی که میتونست روی دوشش حس کنه. نوذری هنوز که هنوزه با حرارت کامل از میراث پدرش دفاع میکنه. وقتی بعضیا بهش میگن پدرت بقیه رو تو سایه خودش قرار میداد، این حرف رو یه جور ناسپاسی میدونه. معتقد استعداد پدرش اونقدر زیاد بود که نمیشد پنهانش کرد و برای اینکه سخاوت پدرش رو ثابت کنه، به خاطراتی مثل کمک به یه همکار بیمار اشاره میکنه که وقتی همه رهاش کرده بودن، پدرش کمکش کرد برگرده به صحنه. خب، حالا فکر کنین یه شخصیتی با این حد از سرسختی و بی‌تعارفی وقتی توی یه بازی گروهی پر از فریب و دروغ قرار بگیره، چه اتفاقی میافته؟ بیاین ببینیم آزمون ایرج نوذری تا عرصه عمومی، یعنی بازی مافیا، چطور پیش رفت. داستان حضورش تو بازی مافیا خودش یه سناریوی کامله. اولش که اصلا این بازی رو لجن میدونست و به شدت باش مخالف بود، ولی صرفاً به خاطر احترام به کارگردان سعید ابوطالب دعوت رو قبول کرد. نکته جالب اینجاست که از همون اول پیش بینی کرد که این بازی باعث اختلاف تو دنیای واقعی میشه و تهش هم خودش شد یکی از جنجالی ترین بازیکنای تاریخ این برنامه. این دوگانگی شخصیتش رو خیلی خوب نشون میده. از یه طرف اون درگیری لفظی معروفش با حامد آهنگی هست که دیگه اوج صراحت و بی‌تعارفیه. از طرف دیگه اون پیشبینی دقیقش در مورد تأثیرات منفی بازی تو جامعه نشون میده که نگاهش چقدر عمیقه و فراتر از یه سرگرمی ساده رو میبینه. خب، هر شخصیت معروفی دورش یه سری افسانه و تصورات عمومی شکل میگیره. تو این بخش میخوایم بریم سراغ 2 از بزرگترین افسانه ها در مورد ایرج نوذری تا ببینیم واقعیت ماجرا چی بوده. داستان با یه خاطره شخصی از خود مصاحبه کننده شروع میشه. اون تعریف میکنه که تو نوجوانی چطور رفته بود از نوذری امضا بگیره، ولی یه آقایی که فکر میکرده بادیگاردشه جلوش رو گرفته. همین خاطره کوچیک تصویر یه ستاره دور از دسترس و محافظت شده رو تو ذهن خیلیا ساخته. اما واکنش خود نوذری به این خاطره چیه؟ قاطع، مکرر و یکم کلافه. بارها و بارها تاکید میکنه من بادیگارد نداشتم. اون آقا مدیر برنامه‌هام بود. این اصرارش خیلی خوب نشون میده که چقدر از این افسانه همیشگی خسته شده.
افسانه دوم حتی از اینم عجیب‌تره. برگزار کننده های یه همایش برای اینکه بازارگرمی کنن یه بنر چاپ میکنن و بهش لقبای خیلی عجیب مثل توسن شناس یا بروسلی شناس میدن. لقب‌هایی که خود نوذری اصلا روحش هم ازشون خبر نداشته. واکنش خودش به این لقب‌ها چیزی جز خجالت و حس معذب بودن نیست. میگه اینا کاراییه که بقیه برای تبلیغ خودشون میکنن و این موضوع منو ناراحت میکنه. این خودش یه مدرک دیگه است که نشون میده اون به دنبال ساختن یه تصویر فراواقعی از خودش نیست. و بالاخره میرسیم به بخش آخر و کلام صریح پایانی. یعنی جایی که تمام این ویژگی‌ها، اون نترس بودن، اون صراحت و تأثیری که از پدرش گرفته با دنیای مدرن و رسانه‌های امروزی روبرو میشن. نوذری یه فلسفه جالبی در مورد رگ‌گویی داره. اون بین صراحت هنرمندانه پدرش که به قول خودش به کسی بر نمیخورد و چیزی که بهش میگه بچه پررویی و تقلید کورکورانه مجریهای جوون یه تفاوت بزرگ قائل میشه. از نظر اون رگ‌گویی اصیل از تجربه و احترام میاد، نه از گستاخی. دیدگاهش در مورد فضای مجازی و منتقدای اینترنتی هم به همون اندازه تند و بی‌پرده است. میگه من از نقد سالم استقبال میکنم، ولی کسی که توهین میکنه و حمله میکنه در واقع داره نطفه کثیف خودش رو اثبات میکنه. حرفش اینه که آدم سالم نقد میکنه، نه حمله. و همه این تحلیل‌ها ما رو به یه سوال اساسی میرسونه که دقیقاً میره تو قلب شخصیت ایرج نوذری. تو دنیای امروز اون مرز باریک بین صراحت لهجه و توهین کجاست؟ این سوالیه که شاید هر کدوم از ما باید تو تعاملات روزمره خودمون بهش فکر کنیم.